سلام و عرض ادب دارم به تک تک عزیزام. سالگرد عید پنتیکاست رو بهتون تحیت و مبارک باد میگم. همینطور نه فقط واقعی عظیم عید پنتیکاست که فقط به هم تبریک میگیم، بلکه انقدر حقیقتاً رویدادهای عظیم در این واقعه رخ داده که نمیدونیم از کدومش بگیم، کدومش رو تبریک بگیم. اعمال مسیح و حیات مسیح در بدن عیسی مسیح و ودا شدن روح مسیح در کلیسای خداوند رو به شما مبارک باد میگیم. شکستن قلمرو شیطان و برملا شدن نقشه های شیطان شریر در این واقعه عظیم و کلیسای مقدس خداوند مبارک باد. آمین. در نهایت تولد کلیسا بر شما مبارک باد. خیلی چیزاست که میتونیم همجور ادامه بدیم. نزول روح ازلی، روح راستی، روح عیسی مسیح اون روح ازلی بود که خودشو تسلیم صلیب کرد و اون روح ازلی بود که روح القدس رو بر ما دعوت کرد، آورد. آمین. بر کلیسای خداوند و عزیزانی که با ما همراه هستن مبارک باد. آمین که امروز هم خداوند با ما حرفی داره. آمین. پیامی داره که میخواد به گوش جانهای ما برسونه. امروز ما با دو واقعه عظیم روبرو هستیم. واقعه صلیب که این میز مقدس عشای ربانی یادآور صلیب عیسی مسیح خداوندمونه، یادآور کاری که خداوند روی صلیب کرد، که امروز این تغذیه روحانی بتونه به تن و بدن و جان ما قوت بده که در روزهای تجربه بتونیم ادامه بدیم. امروز این میز عشا یادآور واقعی صلیب عزیزان که قلب تپنده مسیحیته، جایی که پدر، پسر، روح القدس با قوم محبوبش همسفره میشه. باور میکنی؟ آمین بگین. و همین تو واقعی عظیم و شگفت‌انگیز پنتیکاست رو داریم که یه نقطه عطف خیلی عظیمی در کلیسا، در مسیحیت، یک تفاوت خیلی عظیم و تمامی مکاتب و ادیان این واقعی روح القدس به وجود آورد. برای همین حقیقتاً چند روز بود همجوری خیلی برام دشوار بود. خداوند تو میخوای روی کدوم قسمت متمرکز بشیم؟ آیا روی واقعی صلیب که راجب صلیب تو صحبت کنیم؟ کیه که میتونه راجب صلیب تو صحبت کنه؟ کیست خداوند؟ به جز این که فقط روح القدس میتونه مفسر صلیب باشه. آیا تو میخوای که راجب واقعی عظیم پنتیکاست صحبت کنیم که واقعا فقط میتونم بگم روی آسمون برای ما باز میشه که خداوند با این هدیه عظیمش چه تحول بنیادی در تک تک ما به وجود آورد؟ اما حقیقت امر اینه عزیزان که این دو واقعه کاملا تفکیک ناپذیره. اصلا ما نمیتونیم داستان صلیب و داستان پنتیکاست رو از هم جدا کنیم. انقدر که در هم تنیده است اصلا جدا نشدنیه، به دلیل اینکه نزول روح قدوس الهی فقط از طریق صلیب عیسی مسیح جاری شد. فقط و فقط نزول روح حیات، روح هستی، روح ازلی، روح راستی از طریق مرگ فوران گرفت و جاری شد در کلیسای خداوند. داستان صلیب و داستان افاضه شدن روح القدس عزیزان فقط میتونیم خلاصه کنیم فقط از طریق کلام خدا. نه، انسان نمیتونه مفسر این دو واقعه عظیم بشه. پتروس خیلی زیبا گفت در اعمال باب 3:15، گفت شما مصلوب کردین اما خداوند او را برخیزانید و به تبع آن روح القدس آمد. آمین. و در پیرو آن روح القدس آمد. به واسطه صلیب عیسی مسیح خداوند روح القدس می آید، هنوز هم می آید. به وسیله صلیب عیسی مسیح خداوند روح القدس در من و تو می ماند. آمین. حس میکنم قبل از اینکه ادامه بدیم خیلی عالی میشه که یه دعای سکوت داشته باشیم عزیزان.
جهان و پیرامون ما پر از صداست. همین الان فکر منم به خاطر خیلی مسائل و همینجور ذهنای ما میتونه پر از سر و صدا باشه. ما انسان‌ها به خاطر بشریتمون همیشه محصوریم در سر و صدا. یه جوری فرسوده میشیم از این عصبات. یعنی حتی با نزدیکترین کسیمونم باید با کلمات، با صدا بتونیم نزدیک بشیم، تفاهم برقرار کنیم. بذاریم خاموش باشیم عزیزان، صدای خدا رو بشنویم، نه صدای انسان رو. بذاریم در این سکوتی که خداوند میبخشه ذهنای ما در آرامی خدا قرار بگیره. آمین. سخن بگو ای خداوند، از طریق کنیز خودت، از طریق فرزند خودت سخن بگو. اینک آماده هستم ای خداوند. روح تو بر مخاطبین و شنوندگان بریز خداوند، که از طریق این کلمات محدود با کن مطلب و اون پیام قامز آسمانی تو آشنا بشن و در قلبشون، در ذهنمون، هممون با هم ای خداوند قرار بگیره خداوند، تا میوه های عدالت و سلامتی و خوشی در روح القدس سر ما دیده بشه. در نام عیسی مسیح، آمین. امروز بدون هیچ ترسی از مخالفت های احتمالی میخوام اینو بگم عزیزان، که هیچ چیزی در این عصر حاضر، در این دنیایی که ما زندگی میکنیم، برای کلیساها، برای کلیساها در تمامی نقاط جهان اهمیتش از این بیشتر نیست که اعضای کلیسا به عنوان بدن مسیح ظرفیت روحانیشون بالا بره. آمین. قابلیت روحانی پیدا کنن. و خیلی قوی ایمان دارم که روح القدس در این راستا کلیساشو همراهی میکنه. در لوقا باب 11 عیسی مسیح میگه من آمدم تا بر زمین آتشی برپا کنم. من آمدم تا بر زمین آتشی برپا کنم، اما مرا تعمیدی هست. من آمدم روح القدس رو بیارم، این روح تطهیر، روح تقویت، روح داوری، اما مرا تعمیدی هست. من باید مصلوب بشم. به خاطر این چه بسیار در تنگی هستم، چه بسیار در محدودیت هستم تا به سر آید، یعنی صلیب خداوند انجام بشه، اراده خداوند انجام بشه. در تنگی بودن از یعنی محدود بودن، یعنی با بسته بودن، با مانع بودن روبرو شدن. در انجیل یوحنا باب 16 آیه 12 و 13 عیسی مسیح خداوند میگه بسیار چیزهای دیگر دارم به شما بگویم. این ترنبانه نیست وقتی از خداوند اینو میشنوی، او بگو خداوند بسیار چیزهای دیگر دارم که به شما بگویم. لیکن عزیزان این قوی ترین واژه های اتصاله که باید توجه کنیم در کلام خدا. بسیار چیزهای دیگر دارم که به شما بگویم، لیکن شما طاقت آن را ندارید، طاقت تحمل شنیدن آن را ندارید. آدم اینجوری میشه نیست؟ از اون بالا میاد پایین. لیکن چون
روح راستی آید، چون او یعنی روح القدس روح راستی آید. لیکن چون او روح راستی آید، شما رو از این تنگی، از این محدودیت آزاد کنه، شما رو به جمیع راستی هدایت میکنه. الان تحمل ندارین، الان محدود هستین، الان برای سخنان قامز روحانی که میخوام بگم در تنگی هستین، در اسرت هستین. لیکن چون روح القدس آید، هللویا، شما رو از اون محدودیت ها، از اون تنگی ها و ناتوانی ها آزاد میکنه و به جمیع راستی هدایت میکنه. عزیزان، ما با پوری روح القدس فقط و فقط از اون ناتوانی، از اون عدم درک روحانی آزاد میشیم. حواس روحانی ما تقویت میشه. عزیزان، باور میکنید؟ عیسی نتونست همه اعمالی که دلش میخواست روی زمین برای اون اومده بود انجام بده، چون افراد قابلیت و درک روحانی خیلی ضعیفی داشتن. هر جایی که در کلام خدا اشاره میکنه به انسان نفسانی، انسان نفسانی امورات روح خدا رو نمیداند. هر جایی که اشاره میکنه به جسم و خون، داره اشاره به ناتوانی میکنه، به محدودیت میکنه، به مانع روبرو شدن میکنه. نیست؟ یادتونه تو یوحنا باب 3 رفت به نیقودیموس که یه رهبر عالی روحانی بود، یه رهبر فوق‌العاده دانا و شامخ بود در دنیای روحانی یهود، رفتش پشت راجع به تولد تازه صحبت میکرد، اصلا متوجه نمیشد، میگفت یعنی چی؟ یعنی من برم تو شکم مادرم دوباره متولد بشم؟ خداوند بهش گفت ببین، جسم و روح اصلا نمیتونه ملکوت رو رویت کنه، چه برسه صاحب ورثه ملکوت خدا بشه. تو امورات زمینی رو من نمیتونم به تو بگم ای رهبر روحانی، چطور از امور روحانی با تو صحبت کنم. یادتونه پتروس در باب 16 متی وقتی توی آن روح القدس جرقه بر او زد و گفت توی مسیح پسر خدای زنده، عیسی مسیح پروبال در آورد، پتروس این رو جسم و خون بر تو آشکار نکرده. آمین. جسم و خون بر تو آشکار نکرده. بسیار چیزهای دیگر دارم که به شما بگویم، لیکن الان طاقت تحمل اون رو ندارین. از وقتی این آیه رو میخونی چه حسی به دست میده، انگار درد خداوند رو احساس میکنه. نیست؟ یک دردی داره، یعنی یه بچهش که دلش میخواد یه کمی الان دیگه آغون داغون نکن. نیست؟ تو دیگه رشد کردی، باید اعمال بزرگونه انجام بدی. یه مادر چقدر درد میکشه، درد عیسی رو اینجا میفهمی. مخاطبین او واجد شرایط نبودن، اونا توی وضعیت تنگی روحانی بودن، توی وضعیت اسفباری بودن که عیسی مسیح گفت میخوام اما شما نمیتونین. و هنوز هم عیسی مسیح خداوند با این درد در این کلیساهاش داره سر و کله میزنه، داره برخورد میکنه با ما. عزیزان، مسئله چیزی که برای خداوند مهمه که ما امورات روحانی رو، حواس پنجگانه روحانیمون قوی بشه، برای همین روح راستی رو فرستاد. عزیزان، اون مشتاقه که تمامی پوری خودش رو به کلیسا بده، اون مشتاقه که نهرهای روح القدس رو طبق وعدش به کلیسا بده، همین لحظه، همین امروز، تا بطنای ما نهرهای آب زنده جاری بشه، نه فقط جاری بشه بلکه به دنیای گرسنه و تشنه مسیح این نهرها جاری بشه. اما عدم قابلیت روحانی ما، محدود بودن ما عزیزان، درگیر بودن کلیسا با دنیا یا گاهی مسدود بودن کلیسا مانع میشه از اینکه جریان نهر حیات جاری بشه. در آن زمان مشکلی که داشت که باعث شد همچی آیه خداوند بگه، همچی
بیانیه زیبایی رو مطرح کنی که پر از درد بود. سنت یهود بود در اون زمان، که این سنت یهود بود که این تنگی رو حتی بر حواریون عیسی آورده بود. و امروز هم میتونه مسیحیت سنتگرایی مانع بشه از اینکه روح حیات، روح ازلی، روح راستی و کلیسای خداوند جاری بشه. در حقیقت نقشه و هدف خدا برای قوم منتخبش اسرائیل چی بود عزیزان؟ تا اونا رو برکت بده، تا اونا رو جدا کنه، تخصیص کنه از دنیا، نه برای اینکه برن زندگیشون رو بکنن، برای اینکه اراده خدا رو به جا بیارن، به خاطر اینکه از طریق تک تک این قوم منتخب خدا، خداوند خدای واحد حقیقی متجلی بشه. هدف خدا این بود. گردنکش بودن، خیلی ضعف داشتن، همچی عالی نبودن، فقط خداوند اونا رو برگزیده بود. چقدر زیبا مزمور 67 داره اون حسی که یه یهودی برای اون خوانده شده بود و باید در اون جایگاه قرار میگرفت، داره بازگو میکنه به صورت نبوتی. مزمور 67 خیلی آیه هاست عزیزم، ما نتونستیم رو صفحه نمایش اینا رو آماده کنیم و امیدم اینه که هر کی که مشتاقه فقط با دادن این آدرس این آیه ها بره خودش پیگیری کنه. مزمور 67 میگه خدا بر ما رحم کند، خدا بر ما رحم کند و نور خود را بر ما متجلی سازد. خدا بر ما رحم کند و نور خود را بر ما متجلی سازد. خداوند ما را مبارک کند. تا چی بشه؟ تا اراده خدا در زمین انجام بشه، تا راه نجات او در دنیا جاری بشه به وسیله تجلی کردن یهوه خدا از طریق قوم برگزیده‌اش. اما اونا میدونی چی میگفتن؟ خدا ما رو برکت بده، نور تو بر ما متجلی بشه، ما رو مبارک اعلام کن، شفا بده، آزادی بده، اینو بده، اونو بده، ما رو بر دشمن پیروز کن. خداوند مگه تو ما رو برنگزیدی؟ نبیاتو بفرست، کاهناتو بفرست و برای ما دعا کنه، فقط ما رو بلند کنه، برتری بده، تا چی بشه؟ تا ما بریم زندگی های خودمونو بکنیم. عزیزان این طور شد که قوم خدا سقوط کرد. قوم خدا امید جلال خدا بود و ما امروز امید جلال خدا به واسطه عیسی مسیح خداوند، روح القدس که در ماست، در این روی زمین در این عصر هستیم. آمین. اما خداوند در باب 16 آیه 12 میگه بسیار چیزهای دیگر دارم که به شما بگویم، لیکن شما طاقت تحمل شنیدن آن را ندارید. لیکن چون او یعنی روح راستی بیاید شما را به جمیع راستی هدایت میکنه. عزیزان فقط و فقط با قدرت روح القدس، با پوری اوست که توانایی پیدا میکنیم که خداوندمون رو در این دنیای گم شده متجلی کنیم. فقط با پوری خداست که میتونیم دنبال زندگی های خودمون نباشیم و دنیا رو توی کلیسا نیاریم تا کلیسا مسدود بشه از اینکه پوری روح رو دریافت کنه. در روز پنتیکاست میبینیم وقتی روح القدس با 120 تا مردان و زنان در اون بالاخانه اومدن، 500 نفر دعوت شده بودن، فقط 120 نفر از اونا مقدس بودن؟ 120 نفر که اون بالا نشسته بودن با یه انتظار مقدس، پر از ناتوانی، پر از محدودیت، دیدیم قبلش چه کارهایی کردن، پر از شک، پر از بدبینی، اما تبدیل به چی شدن عزیزان؟ چون روح القدس بر اونا اومد، مردان زنان ایمان و یقین شدن. 120 نفر در اون بالاخانه بودن، پر از بچگی، ناپختگی، که دل خداوند رو به درد می آوردن، اما تبدیل شدن و افرادی که پر از بلوغ روحانی بودن و امورات روحانی رو می فهمیدن، پر از شجاعت و دلیری که باعث شد انجیل خداوند ما عیسی مسیح در کل اورشلیم در همون روز منتشر بشه. آمین. تنها و تنها روح القدسه که میتونه به کلیسای همچی توانایی بده. اما عزیزان نزول روح القدس
و یه همچی توانایی دادن به امروز به من و تو از کجا نشأت میگیره؟ سرچشمه این توانایی قدرت، این حواس پنجگانه قوی شدن و در جسم و خون گیر نکردن از کجا نشأت میگیره عزیزان؟ تنها و تنها بحران صلیبه که میتونه راه ورود و جاری شدن روح القدس رو بر کلیسای او باز کنه. اگر صلیب نبود، روح القدس نبود. اگر صلیب نبود و نباشه، هیچ افزایش روحانی، هیچ پری روحی در هیچ کس جاری نخواهد شد. امروز هم عزیزان با قاطعیت کلام خدا میگم، بزرگترین نیاز خانه خدا در هر کجای این دنیا اینه که بیشتر بشه ظرفیت روحانی او، قابلیت روحانی او بالا بره، او توانا بشه از نظر روحانی و از این محدودیت و تنگی بیرون بیاد. صلیب رو وقتی نگاه میکنی، وقتی آنالیزش میکنی، وقتی میخوای تعریفش کنی، در دو بعد مختلف، عزیزان در دو جنبه متفاوت میتونیم او رو تعریف کنیم. یک، روی صلیب جایگاه چیه؟ جایگاه داوریه. عیسی مسیح خداوند برای ما گناه شد، نیست؟ یک روی صلیب هر چی که از خلقت کهنه است باید سوخته بشه، نه فقط سوخته بشه بلکه تبدیل به خاکستر بشه. یعنی هیچ، عزیزان در اون روی صلیب سرآغاز همه چیز، عزیزان سرآغاز همه چیزه، جایی که خاکستره، جایی که مرگه، عزیزان جایی که یه انسان به انتهای خودش رسیده، اونجاست که حیات سر بیرون میاره. مکانهای خشک و ترک خورده، مکانهایی که دیگه مثل خاکستره، از بس خشک و ترک خورده، به چشمهای آب، باغ و بوستان مبدل میشه. آمین. جایی که کلا اینا را خودم نمیگم، اشعیا باب 35 چقدر زیبا داره پنتیکاست رو تعریف میکنه، جایی که جاهلان و گمراهان به حکمت خدا از اعلی ملبس میشن، جایی که کران خواهند شنید، کوران خواهند دید، لنگان خرامان خواهند شد برای خداوند. آمین. جایی که از یأس و مرگ حیات تازه سر بلند میکنه. سرود برادرمون گلباقی یادتونه؟ صلیب جایی هست عجیب، صلیب جاییست عجیب عزیزان، پر از مرگ اما حیات، پر از یأس، پر از درد اما شفا. یک روی دیگه صلیب مرگ و خاکستره. هر آنچه که از خلقت کهنه است، دوباره میگم، هر آنچه که از انسان کهنه است، هر آنچه که از جسم خونه، باید سوخته و خاکستر بشه. امروز عزیزان تا چی بشه؟ تا این نهال‌های حیات و شادی و زندگی سر بیرون بزنه. امروز توی که داری به گوش‌های جانت میشنوی از طریق ماهواره‌ها، از طریق یوتیوب، توی که اینجا هستی، میخوام بهت بگم شاید در زندگی روحانی تو بی‌ثمریه. مدت‌ها زندگی روحانیت پر از خشکیه، پر از خاکستره، انگار هیچ حیاتی توش نمی‌بینی، نیست؟ حتی حس می‌کنی، نمی‌دونم کیا این حس رو کردن، انگار که از نظر روحانی مردی، هیچ چیزی دریافت نمی‌کنی. میخوام بهت بگم عزیز جان، چه خوشت بیاد چه خوشت نیاد، اگه تویی که دعوت شدی در هدف و نقشه الهی قرار داری، تویی که دعوت شدی و در نقشه الهی قرار داری، مکررن به کرات این دوران خاکستر رو تجربه میکنی. آمین. منظورم دوران خاکستره، منظورم بحران صلیبه عزیزان، منظورم اون گناهایی نیست که ما توبه نکردیم، منظورم این نیست که وقتی روح القدس رو محزون میکنیم
خدا از ما دور میشه و دوران خاکستر رو تجربه میکنیم. منظورم این نیست که وقتی کارهای نفسانی میکنیم یا عدم بخشش داریم، یه موقع یه امر بر ما مشتبه میشه، یه گناهایی که توبه نکرده است از وجود ما، فکر میکنیم که در شبهای تاریک جان قرار داریم و صلیب داره با زندگی ما برخورد میکنه. چقدر من تو این وضعیت بودم عزیزان، فکر کردم که صلیب داره تو زندگی من کار میکنه، فقط دیدم چه گناهایی در من وجود داره. و بزرگترین گناهی که تو این چند روز خدا به من نشون داد که در هر 100 تا گناهی که کردی تو این چند مدت 99 داشت این بودی که قانون محبت رو شکستی. نیست؟ این هیچ ربطی به بحران صلیب نداره. و خدا اول بر من رحم کنه عزیزان، و واقعا اون روح اعتراف و توبه هر جایی که خدا هدایت میکنه پاهای منو قوت ببخشه تا خرامان بشم تو این راه، چون این برکت خداست، فیض خداست. ولی اگه در حضور خدا خودتو تفتیش کردی، این مشکلا نبود، این اصل صلیب که یه اصل ابدیه داره در زندگی تو کار میکنه، اصلی که پر از درده، فرایندی که پر از تحصیبه و پالایش نفسه، که جسم ازش متنفره، که ناله جسم بلند میشه. عزیزان فقط میخوام بهت بگم راه درست رو داری میری، راه درست رو داری میری. مزمور 84 فکر کنم آیه 4 چقدر زیبا این حرفای منو که دارم میگم به تصویر کشیده. میگه خوشا به حال آنانی که قوت خدا در ایشان است، خوشا به حال آنان، خوشا به حال آنانی که طریقهای خدا در دلهای ایشان است. چون از چشمه وادی اشکا، وادی بیابانها، دورهای خاکستر عبور میکنن اونایی که طریقهای خدا در دلهای ایشان است. عزیزان نیست؟ پس عبور میکنیم از وادی اشکا، از وادی دردها، از وادی بیابانها. اونها عبور میکنن لیکن از قوت تا قوت میخرامند، عبور میکنن میخرامند تا در آخر در حضور خدا بیستن. آمین. این عزیزان یه موقع هست، زمانهایی هست که حتی قلب تو، وجود تو متوجه تمام وجود در حضور خداست، تشنه خداست، مثل او آهوی تشنه برای خدا داری لحله میزنی، ولی اصلا باز هم داری دوره های خاکستر رو داری تجربه میکنی. چرا؟ آیا خدا میخواد ما رو رنج بده؟ آیا خدا میخواد به ما خسارت وارد کنه؟ این خدایی که پر از نیکوییه و فکراش سلامتیه برای تک تک ما عزیزان، خدایی که نیکوست، نه فقط ذاتش نیکوست، بلکه برای تک تک ما نیکویی میخواد در هر شرایطی. پس چرا این خدا از این دوران ما رو عبور میده؟ چرا پولس رو عبور داد که گفت ای خواهران برادر، نمیخوام بیخبر باشین از دردهایی که دارم میکشم. گناه داشت؟ گناه های نفسانی داشت؟ روح القدس رو محسوم کرد؟ نه، گفت نمیخوام بیخبر باشین که فوق از طاقتم دارم درد میکشم، رنج میکشم، به طوری که حتی فتوای موت رو بر خودم صادر کردم تا دیگه توکلم بر خودم نباشه، بر خدایی باشه که متخصص مرده ها رو برخیزانه. من مرده رو، تو مرده خاکسترنشین رو که فکر میکنی از نظر روحانی مردی، دیگه هیچی در تو نمونده، خدا متخصصه که برخیزانه. چرا ما رو از دورهای خاکستر عبور میده؟ هیچ آیه مثل اشعیا 61 بازگو کننده اون نیست. تا قرار دارم برای ماتمیای سیهون و به ایشان ببخشم تاجی به عوض خاکستر. کسایی که دارن فقط جلال صلیب رو تجربه نمی کنن و موعظه نمی کنن عزیزان، نیست؟ صلیب دور بود داره عزیزان. هاشا از ما که فقط
توی پایه بلخزیم. تا قرار دارم برای ماتمیان صهیون کلیسا رو داره میگه و به ایشان ببخشم تاجی به عوض خاکستر و روغن شادمانی رو و عوض نوحگری و ردای تسبیح رو به جای روح کدورت، تا ایشان درختان عدالت و کاشته شده، همون فکر خدا نیست؟ به جهت چی؟ نه زندگی های خودمون رو بازم بکنیم. تاج میذاره رو سرمون، روغن شادی میده، ردای تسبیح میده، دهان ما رو پر رطب میکنه تا برای تمجید خداوند به کار برده بشیم. عزیزان، مزمور یک میگه خوشا به حال کسی که به خدا وصله، او مثل درختی خواهد ما نزد نهرهای آب نشانده شده، نزد نهرهای آب. عزیزان، نهر فقط و فقط از مذبح جاری میشه، از هیچ کجای دیگه. و مذبح سمبل صلیب، جایی که روش قربانی گذاشته میشه. و باز هم هیچکس مثل حزقیال اینقدر زیبا پنتیکاست رو تعریف نکرده که هم صلیب و هم افاضه شدن روح قدوس الهی با هم همزمان، چون تفکیک ناپذیره عزیزان، تونسته تشریح کنه. نهر از مذبح جاری میشه. حزقیال باب 47 آیه 1، این آبها از زیر انتهای جنوبی معبد و جنوب معبد میگذره تا چی بشه؟ در آیه 9 و 12، هر جا که نهر بدان جاری میشه، همه جنبندگان انبوه زنده میشن. در آنجا ماهی بسیار زیاد میگردد. اینجا داره توضیح میده، میگه هر جا که نهر جاری بشه، همه جا زنده میشه. حتی این نهر اگه به دریای شور برسه که ماهیای اونجا مردن، عزیزان وقتی این نهر با دریای شور برخورد کنه، میخوام به زبان خودم براتون تعریف کنم، این ماهیا زنده میشن. با هر چیزی که برخورد کنه زندگی و حیات میاره. آمین. حتی وقتی این نهر، عزیزان، نهری که از مذبح جاری میشه، از مقدس خدا جاری میشه، از قدس جاری میشه و محوطه معبد رو، کلیسای خداوند رو پر میکنه، میگه در اونجا درختانی خواهم بود. هر جا که میگه درختان، داره سمبل انسانها، درختانی خواهم بود که وقتی نهر اونا برخورد پیدا میکنه، این درختان عاملی میشن که شفا و آزادی از اونا ساطع میشه. حتی برگهای آنها میگه باعث شفا خواهد شد. انسانهایی که کنار نهرها کاشته شدن، میوه های خود را در موسم خود خواهند داد و برگهای اونا هرگز پژمرده نخواهد شد. این تعریف پنتیکاسته. مردانی که عیسی اونا رو، یکم هم لحنش وقتی میخونی حالت سرزنش نیست، اون دردی که مگه میشه آدم درد تو قلبش باشه بیاد ناز کنه، نیست؟ از یه بچه خودش یه حالت سرزنشه، داره اونا رو سرزنش میکنه. بسیار چیزهای دیگه دارم بهتون میگم، بگم، دلم میخواد بهتون بگم، دلم میخواد مثل یه دوست باتون در میون بذارم، لیکن الان طاقت تحمل شنیدن آن را ندارید. عزیزان، همین مردان که عیسی از دست اونا ناله میکرد، مردانی شدن که ربع مسکون رو، اورشلیم، سامره و اقصای جهان رو برای عیسی مسیح و پادشاهی او تسخیر کردن. کسایی که در مرگ مسیح هیچ نکته با ارزشی حتی در زندگی شخصی خودشون نمیدیدن. و اناجیل بریم بخونی و پر از عجز و ناتوانی بودن. قدرت و پیروزی رو از کجا یافتن؟ از نهرهای آب حیات. این نهرها از کجا جاری میشد؟ از صلیب. صلیبی که پر از خاکستره، پر از مرگ عزیزان، ولی از اونجا حیات جاری میشه. صلیبی که مظهر نکبت و شرمه عزیزان، مظهر عجز و ناتوانیه، اما پیروزی، نجات و رستگاری از این صلیب جاری میشه. الان شما علامتهایی از این صلیب عیسی مسیح خداوند هستین. گاهی این رنج صلیب
وقتی با ما برخورد میکنه از ناتوانایی خودت، چیزایی که داری روش حساب میکردی، از اون مثل پولس سرخورده میشی. گاهی وقتی این بحران صلیب با تو برخورد میکنه مثل پتروس، باعث میشه که رها کنی تمام اون اعتقادات مذهبی تو. تو اعمال رسولان خیلی زیبا راجع به پتروس و این واقعه نوشته و بیشترین ثمراتی که صلیب ازون برای تک تک ما انجام میده اینه که با عمیق‌ترین سرشت یک انسان، یک بشر دائما برخورد کنه، چیزی که آدم و حوا باعث شد که از اون سقوط کنن. حس مالکیت عزیزان، انقدر خداوند برخورد میکنه. حتی اگه 2 دقیقه به زنده بودنت مونده باشه، نفسای آخر رو داری میکشی، خداوند با این حس مالکیت، مال من، خدمت من، محدوده من، زن من، شوهر من، شهر من، خانه من، این حس مالکیت انقدر برخورد میکنه تا بگی نمیخوام. این خداوند نمیخوام، دست بر میدارم، نمیخوام جز آن که تو بخوای. عزیزان این طور میشه چون خدا میخواد ما رو به اونجا برسونه. از تمام این افت و خیز ها و درد های صلیب، از انگیزه خدا خسارت دادن به ما نیست، درد و رنج نیست. خدا نیکوست، بلکه هدف خدا اینه که تو به او بله بگی تا تو رو از تمام تنگی ها و محدودیت و ناتوانی روحانی تو بیرون بیاره. هدف صلیب اینه که تو رو از تسلط این ایگو، این نفس اماره که ظرفیت روحانی ما رو میبنده، آزاد کنه تا تو پسر دختر خدا بشی. نه فقط فرزند عزیزان، چون جهان خلقت منتظر پسران خداست و پسران خدا محصول صلیب هستن. آمین. 2 مثال آخر بزنم در آخرین لحظات موعظه، چیزی که هم تو کلام خداست هم خودم تجربه کردم، دیدم. یعنی اون کوزه های گلی یادتونه؟ قدیم خونه ما نبود، اما یه خاله پیر داشتم، خاله پیر پدرم بود. وقتی می رفتیم اونجا، حیات نسبتاً بزرگی داشت، کوزه بزرگ گوشه حیات بود. یادتونه اون موقع کوزه رو برای چی میذاشتن؟ شکمش اینجوری گنده که وقتی تابستونه گرمه آب توش خنک باشه. یادم خونمون از کجا بود، میکشیدم میرفتم تا آب از کوزه خاله پدرم بخورم. عکس خاله پدر رو برای بعضی ها فرستادم، یه خاله عزیز و زیبا. عزیزان وقتی این گل تو دست کوزه گرمی ها چی کار باش میکنه؟ تا اون شکمش نیست، هی دستشو میکشه، هی ورز میده نیست. همزاد پنداری کردیم با اجسام. وقتی من تو این ویدیوها این حالت این دست رو میبینم که تو این کوزه میچرخه، واقعا انگار حالت تعو میگیرم، میگم اسخاش دیگه کافیه، دیگه ولش کن. و این واقعا رو چقدر زیبا تو ارمیا میگه، میگه انقدر تو دست این کوزگر این گلو ورز میده، گاهی دوباره از نو انقدر اینو روش کار میکنه تا مورد پسند کوزگر بشه. تا چی بشه؟ تا گنجایش او برای ریختن آب بیشتر فراهم بشه. از اگه ما جای این کوزه بودیم، گفتیم نمیخوایم، همین کافیه. واقعا من که خیلی موقع با صلیب خیلی ضعیف برخورد کردم. و همینطور باغبان عزیز که عاشق تاکستانشه، چیکار میکنه؟ میره هرس میکنه اون درخت، اون تاک ناله میکنه، گاهی دچار خونریزی میشه. ولی آیا بدی میخواد برای این تاک و اینکه میوه های بیشتر بیاره؟ عزیزان قوتش، تواناییش بیشتر بشه، با شاخ و برگ های علکی و ظاهری و یارب مسیحی تر شوم در قلبم، در قلبم یارب مثل عیسی شوم در قلبم، در قلبم. آمین.
اگه مردان و زنانی الان وجود دارن و داشتن که کلیساهای خداوند روی شونه های اونا بنا شده به خاطر اینکه پوری روح القدس رو داشتن و این پوری از بحران صلیب تو زندگی اونا به وجود اومد. عزیزان ما رو شونه های این مردان و زنان خدا هستیم و این تنها راه جاری شدن روح راستی، روح ازلی خدا و کلیساشه. تنها راه جاری شدن نهر روح القدس و کلیساشه که کلیساشو بالا ببره از نظر قابلیت و ظرفیت روحانی. بذاریم چند دقیقه چشمای خودمون رو ببندیم. ای خداوند، ای خداوند عالی، ای خداوند، ای خداوند، اول در حضور تو خداوند با تمام قلب و جانم، همینطور که امروز در حضور تو خداوند چیزهایی رو به من نشون دادی که چقدر قانون محبت رو شکستم، ای خدای عالی، و فکر کردم که بحران صلیبه و من شریک رنج‌های مسیح هستم. خداوند از تو میخوام که این توانایی و ظرفیت روحانی قوی رو به من بدی و این دید روحانی، این چشمای بینا، این گوشهای شنوا خداوند که هدایت هم کنی هر جایی که قانون محبت تو رو شکستم به اسم خدمت، خدمت روحانی، شبان بودن، رهبر بودن. ای خداوند در حضور کلیسای تو و در حضور قدوس تو که اینجا خرامانه و تمام قلب و جانم طلب بخشش و آمرزش میکنم و اون جایی که خداوند حقیقتاً صلیب تو بود و بحران‌های صلیب در زندگی من اجازه دادی که وارد بشه، بارها و بارها فقط ضعیف حمل کردم. ای خداوند منو ببخش و پیشگاه این سفره مقدس هستیم و دعا میکنم خداوند، دعا میکنم برای خودم و برای کلیسای مقدس تو ای پدر جان. اگه کسایی که دارن از بحران صلیب عبور میکنن واقعا احساس میکنن نظر روحانی مردن، هیچ مشکلی در قلبشون نیست، هیچ مشکلی در رابطه هاشون نیست، ای خداوند فقط دارن دوران خاکستر رو عبور میکنن. خداوند دعا میکنم این میز مقدس تو خداوند همینطور که تناول میکنن این خوراک شفا دهنده رو در قلب و جان اونا، همینطور که توانایی و فیض تو به پولس دادی اون همه بحران های صلیب رو متحمل بشه تا از طریق اون صلیب های فراوان حیات به دنیا منتقل بشه، ای پدر جان دعا میکنم با تک تک ما رحم کنی و امروز این فیض رو ببخشی. و اگه جاهایی هست که خداوند واقعا چشمای ما بسته است، خداوند روح القدس رو محسون کردیم، جاهایی که به عناوین روحانی خداوند دست دراز کردیم تو کار تو خداوند آسیب رسوندیم، اگه جاهایی دنیا رو توی کلیسا آوردیم و نفسانی عمل کردیم، ای خدا دعای قلب من اینه که فیض ببخشی، رحمت تو شامل حال تک تک ما بشه که هر نوع استراب، دلشوره، خدا من سردرگمی، خدا من دلهوره که ما نمیدونیم منشأش چیه ولی میتونه خدا من منشأش این باشه، خشکی تابستان، اون بیابون که داوود میگه وقتی دهانمو میبندم از توبه، از اعتراف، تراوت من مثل خشکی تابستان میشه، اما وقتی گناههای خودمو نزد تو اعتراف میکنم تو امین و عادلی که ببخشی و روح قدوس تو افاضه کنی. ای خداوند دعا میکنم که امروز خداوند مرکز فکرهای ما، نگاه ما، قلب ما،
صلیب عزیز تو باشه، اون صلیبی که از شفا و حیات و نهر روح القدس جاری میشه و همینجور خداوند روح القدسی که امروز قدرت میده که ما رو به جمعی راستی و فکرهای تو حتی قبل از اینکه به این میز مقدس نزدیک بشیم ما رو به اون فکر برسونه، فکرهای راستی، چون تو وعده دادی هرگاه اون روح راستی بر تو بیا تو رو به جمعی راستی هدایت میکنه و کلیسای تو ملتمسانه. ای خداوند اینو از تو میخوایم، چون در نام قدوس عیسی مسیح میخوایم فیض تو و رحمت تو رو امروز دریافت کنیم، نه فقط فیض تو خداوند بلکه رحمت تو، چون فیض تو چیزی رو به ما میده که اصلا ما لیاقتشو نداریم و رحمت تو چیزی رو از ما بر میداره مثل اون غضب و داوری که حق ما بوده. پس ای خداوند رحم کن و فیض و رحمت تو بر تک تک ما در این سفره مقدس که قلب تپنده توست بیاید. در نام عیسی مسیح همه ما میگیم آمین. و همینطور که برای